یه عده هستن میان کتاب فروشی که عکس بگیرن، میشینن ژست میگیرن و در حال کتاب خوندن خیلی دلبرانه و زیبا، حالا یا دوستشون یا خودشون عکس میگیرن. یعنی مهمه که ژست کتاب خوندن رو داشته باشن، اما اصلا مهم نیست که واقعا اینجا کتاب فروشیه و یه عالمه کتاب داره و هر کتابی یه عالمه محتوا داره. مثلا با کتاب نظریه برنامه سازی و کامپیوتر یک ژست خیلی زیبا و خیلی قشنگ میگیرن و عکسشون رو میگیرن و بعدم خیلی مؤدبانه کتابو میزنن سر جاش و میرن، برای همیشه میرن. اون عکسایی که میذارن توی اینستاگرامشون میتونه جالب باشه.